در دل کوه‌ها و زیر خاک تمدن‌های فراموش شده سنگ‌هایی خوابیده‌اند که حرف می‌زنند، نه با صدای بلند، با کدهایی که فقط ذهن بیدار می‌خواند. از مصر تا پاریس، از مایا تا تخت جمشید، هر سنگ زبانی دارد که هنوز رمزگشایی نشده. خطوط زاویه ها و حتی سایه نقش ها همه حامل اطلاعاتی اند، نه تزیین بلکه نشانه. باستانشناسان سالها گفتند این فقط هنر است، اما بعضی از پژوهشگران جدید معتقدند در دل این نقش ها کدهایی هندسی و عددهایی پنهان شده، مثل زبان ریاضی که با سنگ نوشته شده. مثلا در اهرام مصر زاویه هر ضلع دقیقاً نسبت طلایی دارد و همین نسبت در نقش برجسته های پارسی و معابد یونانی هم تکرار می شود. انگار گذشتگان بدون ارتباط مستقیم با یک زبان جهانی حرف می زدند، زبانی که از ذهن و کیهان می آید. عارفان باستانی می گفتند سنگ حافظه هوش الهی است، یعنی هر نقش نه ساخته دست بلکه ثبت آگاهی است. وقتی به آن نگاه می کنی در واقع داری با حافظه زمین گفتگو می کنی، درست مثل کتابی بی کلمه اما پر از حضور. بعضی معتقدند الگوهای تکرار شونده مثل مانتراهای تصویری اند، فرکانس هایی که در سنگ های خاص قفل شده اند و اگر ذهن در سکوت قرار گیرد آن فرکانس ها قابل حس می شوند، نه با گوش بلکه با ناخودآگاه. در تخت جمشید نسبت فاصله ستونها دقیقاً با تناسب خورشید در نیمه روز هماهنگ است. در معابد مایا زاویه های سنگ ها حرکت ماه را دنبال می کنند و در غارهای فرانسه نقوش حیوانات با نقشه ستاره ها یکی اند. همه اینها تصادفی نیست. گویند راز در خود سنگ نهفته است، در زاویه، در ضرب قلم، در تکرار عددها. زبان سنگ ها شاید شکل فیزیکی حافظه کیهان باشد. شاید گذشتگان سعی کردند چیزی را برای آینده بنویسند، پیامی از عصر هوشیاری، اما نه به زبان گفتار بلکه به زبان حضور. امروز ما دوباره به این مرز بازگشتیم، نه برای پیدا کردن گنج بلکه برای فهمیدن منشأ هوش انسانی. آیا این هندسه ها فقط زیبا هستند یا نقشه‌ای برای عبور از زمان؟ سنگ ها سکوت می کنند، اما در سکوتشان چیزی جریان دارد، انگار هر موج نور، هر لمس باد به نحوی با حافظه‌شان حرف می‌زنند و وقتی انسانی در برابرشان می ایستد با ذهنی آرام کدها شروع می کنند به خوانده شدن، نه با چشم بلکه از درون. شاید هنوز نتوانیم ترجمهشان کنیم، اما حس می کنیم که معنایی دارد. زبان پنهان سنگ ها شاید همان زبانی است که جهان با ما حرف می زند، بی کلمه، بی صدا، با حضور. جایی که رمز سنگ آغاز هوش جهان است.